قیمت تو بهشت است. به نام خداوند بخشنده و مهربان. شاعر میگوید: خودم که صاحب چیزها هستم از بین می روم. پس چگونه به خاطر از دست دادن چیز گریه کنم؟ بله برادران عزیزم، ما خود که صاحب چیزها هستیم روز نه روز از بین می رویم. و چگونه به خاطر آن چیزی که از دست می دهیم، آن مال، آن اشیاء این دنیایی که از دست می دهیم گریه کنیم. دنیا با تمام طلا و نقره، مقامها، کاخها و قصرهایش ارزش یک قطره اشک را ندارد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: دنیا و آنچه که در دنیا هست ملعون هستند بجز ذکر الله و آنچه که به آن نزدیک و شبیه است و دانشمند و دانش آموز. متاع و دارایی های دنیا فقط امانت هایی هستند که مدت در اختیار ما می باشند. لعیب می گوید: مال و خانواده امانت های بیش نیستند و امانت ها باید روز برگردانیده شوند. ثروت و مال و ملک یک لحظه هم زمانی مرگ انسان را به تأخیر نمی اندازند. حاتم طایی می گوید: سوگند می خورم آنگاه که مرگ فرا می رسد و نفس به آخر می آید. ثروت و دارایی برای انسان هیچ کاری نمی کند. حکما گفتند: به هر چیز ارزش و جایگاه خودش را بده. دنیا و آنچه در دنیا است ارزش مؤمن را ندارد. حسن بصری می گوید: هیچ چیز جز بهشت را ارزش و بهای خود مدان. وجود مؤمن گرانبهاست اما برخی آن را ارزان می فروشند. بله برادران و خواهران عزیزم، وجود ما و شما جز بهشت بهای ندارد و برخی از برادران ما این ارزش گرانبها را با یک نوشیدن شراب و با یک انجام دادن گناه، یعنی با یک ارزانی می فروشند. یعنی آن لذتی که در انجام دادن گناه انسانها در این دنیا حس می کنند، این بیش از 1، 2 یا 3 دقیقه نیست. برای همین با 3 دقیقه لذت این دنیا آخرت خود را می فروشند، بهشت خود را می فروشند که در آن بهشت جاویدان می مانند. همین جاویدانه خود را به لذت 2-3 دقیقه این دنیا می فروشند. پس بشنو از من ای برادر گناهکارم، خداوند توبه پذیر است. خداوند بخشنده و مهربان است و بخشیدن را دوست می دارد. هرگیز وقت است، هرگیز فرصت است. برگرد به درگاه خدا و توبه نصوح بکن و برگرد با توبه و با پرسش از خداوند طلب بکن که گناهان تو را ببخشد. الان وقت است، الان مرگ ناآمده است و فرصت است. برادرم این فرصت را از دست مده. کسانی که به خاطر از دست دادن دارایی، نابودی خانه و آتش گرفتن ماشین خود بی‌صبری می کنند و برعکس به خاطر نقصان ایمان، گناهان و کوتاهی های خود در عبادت پروردگار تأسف نمی خورند، خواهند دانست که آنها به اندازه گریه و نوحه‌ای که به خاطر مال دنیا کردند و به خاطر گناهان تأسف نخوردند، آنها در اشتباهی بزرگند. چنانه که الله سبحانه و تعالی می فرماید: بیگمان اینها دنیا را دوست دارند و روز دشوار و سخت یعنی آخرت را ترک می کنند. پس برادر ایمانیم، مال و ملک، زینت و زیبایی این دنیا تو را فریب مدهد که از جمله این شخصانی که با خاطر این دنیا آخرت را فراموش کردند نباشی.